زندگی زیباست، زندگی آتشگهی دیرینه پابرجاست. گر بیفروزیش رقص شعله‌هایش در هر کران پیداست. ورنه خاموش است و خاموشی گناه ماست. درود به همه شما که منو در این مسیر زیبا و پرهیجان تنها نمیذارید. همینطور که میدونید در برنامه لبخند بزنید شما در شارجه هستید. ما هر هفته به یکی از جاذبه‌های زیبا و قشنگ این شهر سر میزنیم و اونجا رو به شما معرفی میکنیم که شما هم بیایید و همینطور که ما لذت میبریم از گشت و گذار توی اون مکانها شما هم لذت ببرید. خب این هفته هم طبق روال همیشه اومدیم به یکی از اون مکانهای زیبا سر بزنیم که اخیراً یعنی 2-3 ماه پیش توسط حاکم شارجه شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی افتتاح شده. خب من الان نمیخوام به شما بگم که کجا هستم، خب ولی بدونید که من اومدم طبقه 5 اون مکان که یک کافه رستوران مینیاتوری و کوچیک و بسیار دنجی داره. این کافه رستوران یک چشم انداز 180 درجه‌ای به یک شهر ساحلی بسیار زیبا داره. میتونم یه جورایی بگم یک چشم انداز ابدی. خب قبل از اینکه من بخوام برم بقیه جاهای این مکان رو به شما نشون بدم، اومدم اینجا یک صبحونه بسیار خوشمزه و لذیذ رو بخورم و بعدش شما رو با خودم توی این سفر هیجان انگیز همراه کنم. بعد از خوردن اون صبحونه خوشمزه و پر انرژی توی اون کافه رستوران دنج و باحالی که بود، وقت اون رسیده که بهتون بگم که الان کجا هستیم. خب الان اومدیم برج ساعت در شهر کلبا. قبل از همه چیز بهتر اول بهتون بگم اصلا کلبا کجا هست. کلبا اسم یک منطقه‌ایه در کشور امارات متحده عربی که متعلق به امارت شارجه است، اما یه جورایی از این امارت دور افتاده و در کرانه دریای عمان واقع شده که بیشتر کشتزارهای امارت شارجه هم توی همین شهر کلبا قرار داره. شهر کلبا یک شهر تاریخیه که بناهای تاریخی، قلعه‌های تاریخی و جنگل‌های زیبایی داره و با خرفکان شدن جزء مقاصد اصلی گردشگری. این برج ساعت زیبا رو که بینید یک برج 60 متریه که در روز پنجشنبه 11 مارس 2022 توسط حاکم شهر شارجه شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی افتتاح شد. حالا با هم دیگه بریم یکم جلوتر ببینیم که این محوطه بیرونی این برج چه شکلیه و اصلا ما کجاییم. مگه میشه که بیاین برج ساعت رو ببینید، ازش بازدید کنید و وقتی که از اونجا میاین بیرون این منظره زیبا رو ازش چشم بپوشین و برین خونه هاتون، منظره‌ای که از همون بالای برج ساعت نظاره‌گرش بودین. خب نمیشه. ببینید چقدر زیباست، چقدر قشنگ اینجا، چه آرامشی داره. شما میتونید توی فصلهای خوش آب و هوای امارات بیایید اینجا با خانواده و در کنار خانواده‌تون با یک چای خونگی از این آرامش و این زیبایی لذت ببرید. نه اینکه بگم فقط توی روزهای خوش آب و هوای امارات میشه اینجا اومد، نه، توی روزهای دیگه، توی فصلهای دیگه، حتی با اون گرما میشه اینجا اومد. فقط با خودتون نمیتونید چایی بیارید، با خودتون یک نوشیدنی گوارا و خنک و لذیذ بیارید و اینجا بشینید و از این منظره قشنگی که از همون بالای برج هم نظاره‌گرش بودید لذت ببرید. یا وقتی که
از کار و بار، از زندگی، از مشغله های اون یه خورده خسته شدید، میتونید بیاید اینجا بشینید و یکم ریلکس کنید و به ذهنتون یک آرامشی بدید، یا کتابی رو که دوست دارید با خودتون همراه کنید و از ورق صفحه صفحه خوندن اون کتاب لذت ببرید. اینجایی که من هستم توی یک میدونه که درست وسط اون برج ساعت قرار داره. طراحی این برج از معماری مدرن اسلامی الهام گرفته شده و بالای اون یک گنبد بزرگ موزاییکی طلاکاری شده واقع هست. همینطور میخوام بهتون بگم که این برج 7 طبقه دو چشم انداز بسیار زیبایی رو برای شما ارائه داده که یکیش در طبقه 5 و یکی دیگرش در طبقه 7 این برج قرار داره که شما میتونید مناظر چشمگیری رو از شهر ساحلی کلبا داشته باشید. خب چیزای دیگه ای هم میتونیم اینجا ببینیم که میخوام برم اونورتر رو بهتون نشون بدم. این برج زیبا رو با طراحی خاص و بی‌نظیرش رو پشت سر من می‌بینید. این همون برج 7 طبقه‌ای که بهتون گفتم که قطر صفحه ساعت اون 5 متره. شاید از اینجا برای شما ملموس نباشه، اما دور تا دور این برج رو فواره‌های کوچک و بزرگی رو احاطه کردن که فواره‌های بزرگتر که 12 تا هستن نشون دهنده ساعت و فواره‌های کوچکتر که 60 تا هستن نشون دهنده دقیقه هستن. من که به شما پیشنهاد میدم حتما اینجا رو از نزدیک بیاید ببینید تا همه این صحبت‌هایی که من براتون کردم براتون ملموس باشه. اگرم نگران جای پارک ماشیناتون هستید، میتونم بهتون بگم که در نزدیکی همین میدون در امتداد کرنش 940 جای پارک برای ماشین‌های شما وجود داره که به راحتی میتونید به اونها دسترسی پیدا کنید. پس دیگه نگران چی هستید؟ بیایید و از اینجا حتما بازدید کنید. دیگه وقتشه بریم به داخل ساختمون سر بزنیم و ببینیم داخل این ساختمون و برج چه چیزهایی داره که میتونه ما رو شگفت زده کنه. بعد از اینکه به اطراف و محیط بیرونی برج ساعت سر زدید و در قسمت‌های مختلفش قدم زدید، از طریق یک تونل زیرزمینی بسیار جالب به ورودی اصلی این برج می‌رسید. وقتی وارد ورودی اصلی این برج شدید، این راهروی زیبا رو پیش روتون می‌بینید که در امتداد اون در سمت راست و سمت چپ روی دیوارهاشون تصاویر بسیار قشنگ و جالبی رو از شهر ساحلی کلبا رو به نمایش گذاشته. خب اگر شما هیچ وقت موقعیت اینو نداشتید که به شهر کلبا و قسمت‌های مختلفش بیایید و ازش بازدید کنید، اینجا هم میتونه یک موقعیت خیلی خوبی برای شما باشه که با دیدن این تصاویر بدونید اصلا شهر کلبا چطور شهری هست. خب اگر از من میپرسید که اگر میخوایم به این برج ساعت سر بزنیم توی چه روزها و چه ساعتهایی میتونیم این کار رو انجام بدیم، بهتون میتونم بگم که از یک شنبه ها تا چهارشنبه ها از 7 صبح تا 10 شب، پنجشنبه ها و شنبه ها از 7 صبح تا 12 شب و روزهای جمعه از 4 بعد از ظهر تا 12 شب شما میتونید به اینجا بیایید و این برج ساعت رو بازدید کنید. اما خب بلیتش چطور؟ شما میتونید با خرید بلیت اینجا که فقط 5 درهم هزینه داره به تمام قسمت‌های این برج سر بزنید و برای قسمت‌های دیگه هیچ ورودی لازم نیست که پرداخت کنید. مثلا اگر می‌خواید به کافه رستوران اینجا بیایید مثل من از غذاهای خوشمزه اونجا لذت ببرید،
فقط کافیه که هزینه غذاتون رو پرداخت کنید. حالا با همدیگه بریم به عرشه‌های مختلف این برج ساعت سر بزنیم و ببینیم چه شکلیه. البته اینو بهتون بگم که عرشه اول اون که طبقه 5 بود و همون اول با همدیگه دیدیم. جایی که من به شما نگفته بودم که اومدیم کجا؟ برج ساعت. بریم عرشه بعدی رو ببینیم و قسمت‌های مختلفش. اینجا طبقه 7 برج ساعته که در ارتفاع 46 متری از سطح دریا قرار داره و همون چشمانداز زیبای شهر ساحلی کلبا رو که در طبقه 5 در کافه رستوران رو داشتیم و داره. علاوه بر این که شما میتونید توی این طبقه یک چشمانداز دیگه‌ای هم نسبت به دریاچه کلبا، دانشگاه شارجه و مرکز تجاری کلبا هم داشته باشین. همینطور شما میتونید کوهستانی رو که دور تا دور این شهر رو فرا گرفته رو نظاره‌گر باشید. خب به پایان سفرمونم توی این ساختمون قشنگ و تازه تأسیس شده رسیدیم. با اینکه این ساختمون تازه افتتاح شده اما افراد زیادی هر روزه به اینجا سر میزنن و با دیدن این ساختمون و رفتن به کافه رستورانش بسیار لذت میبرن. همونطور که توی کافه رستوران نشسته بودم میدیدم افراد زیادی با خانواده و با دوستانشون به اونجا میان تا شروع سفرشون توی این ساختمون قشنگ و با خوردن یک صبحونه خیلی لذیذ شروع کنن مثل من. خب همینطور که میدونید ما هر هفته در خدمت شما هستیم. این هفته هم با این برنامه با شما بودیم و امیدوارم که لذت برده باشید. منتظر من باشید هفته دیگه که با هم دیگه به یک جاذبه دیگه زیبا و قشنگ شهر شارجه سر بزنیم و یک سفر خیلی خوبی رو با هم دیگه داشته باشیم. من شما رو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت و خندون باشید. خدا نگهدار.